در حیطه انسانیت و در تمامی اون چیزی که فهم انسان تلقی میشه، دو چیز هرگز نابود نخواهد شد. یکی فحشا هستش و دیگری مواد مخدر. مواد مخدر میتونه از سیگار گرفته تا مشروبات الکلی تا اون مواد مخدر بسیار سنگین باشه. اما در اینجا در رابطه با اینکه فحشا چیست، فحشا کلمه‌ای هستش مانند هر کلمه دیگر در حیطه فهم که حمل کننده معنی، مفهوم و تصویری است که در کلیت فرهنگی که خلقش میکنه و همون فرهنگ امتداد و تداوم میده. فرهنگی که در کلمات سازنده خودش ساختارهای بنیانی هویت سازی و واقعیت سازی مردمش رو به وجود میاره و اونها رو به عنوان یک جامعه به خودشون منعکس میکنه. مثلا برای مثال همونطور که صیغه نام فحشا رو در فرهنگ مذهبی ایرانی بزک میکنه، در حجاب قرار میده و پوشش میده و در واقع حقانیت، توجیه و تداوم با کلیت همان مذهب، همان فرهنگ و همان مردم ایرانی در همه هویت ملی و مذهبیشون میبخشه. پس فحشا بخشی از فرهنگه که خودشو بزک میکنه، خودشو پنهان میکنه و خودشو حقانیت میبخشه و توجیه و تداوم میده. برای مثال در ایران صیغه یک نوع فحشاست. حالا کلمات و نامهای متفاوت دیگر در مذاهب و فرهنگهای دیگر به همان فحشا یک مقبولیت بسیار به قول معروف عقلانی میبخشه و مردمان اون جوامع رو در اون چه که در صداقت بیرحم میتونن باشن در تداوم و هویت خودشون نگه میداره. مثلا فحشا در چین، فحشا در آمریکا، فحشا در فرانسه، فحشا در روسیه، فحشا در کشورهای عربی، اینا همشون به شکلی قابل قبول در جامعه قرار میگیرن که بتونه به همون جامعه در قبول همون فحشا یک هویت ببخشه. کلمات در نفس خودشون همگی مرده هستند و به هیچ وجه زنده در عمل نیستند و به ناچار از اونجایی که کلمات مرده هستند مجبورند در یک ماهیت انگلی که دارند انرژی خودشون رو از غریزه های زنده حیاتی از انسانها بگیرن که بتونن همون زنده بودن رو تبدیل به ماهیت باوری مرده خودشون در بیاورن. و در اینجا فحشا به طور حتم بزرگترین و قویترین غریزه تولید مثل و بقای نسل مورد استفاده شده در انسان رو مورد هدف قرار میده و از اون غریزه تولید مثل و بقا در جهت تداوم و حفظ و حراست خود همون فحشا در چارچوب هویت کلی جامعه استفاده میکنه. تا زمانی که کلمه فحشا کوچکترین فهمی و تصویری در من و تو به وجود میاره و میسازه، حالا چه مرد چه زن فرقی نمیکنه، فاحشه نیز خلق میشه. یعنی عامل فحشا، عامل عملی فحشا نیز خلق میشه، چرا که فهم فحشا در من و تو ناگزیره که فاحشه رو به وجود بیاره و فحشا و فاحشه به واقعیت تبدیل میشن در همون فهمی که ما داریم، زیرا که من و تو در همون کلمه فحشا نه تنها اونها رو میسازیم، فاحشه ها رو میسازیم، بلکه خود ما به عنوان کسی که حالا حتی اگر فحشا رو محکوم میکنیم در اون هویت، در اون چارچوب ساخته میشیم. پس تا زمانی که من و تو فحشا رو محکوم میکنیم، من و تو فاحشه هستیم. چون تا من و تو در فهم فحشا به فاحشه گری نرسیم، هیچ وقت نمیتونیم حتی کوچکترین حقانیتی در محکومیت
فحشا به وجود بیاریم. تا زمانی که انسان در غریزه تولید مثل به حیاتش تداوم میبخشه و محکوم در همه هویت‌های باوری میباشه، فحشا در ضرورت اجتناب ناپذیرش به همه عفت‌ها و نجابت‌ها واقعیت میبخشه و در واقع پایه‌های اخلاق همون جامعه رو استوارتر و محکمتر میکنه. به عبارت دیگر، برای اینکه مثلا ما جامعه ایرانی به عفت و نجابت برسیم، مجبور هستیم که فحشا رو همیشه زنده نگه داریم، چرا که عفت و نجابت تنها زمانی فهمیده میشه که فحشا همواره در یک حالت مقبولیت خاص خودش به تداوم خودش و به تحکیم خودش ادامه بده. به همین خاطره که مواد مخدر هم در همین راستا در جهت رهایی و آزادی به اصطلاح انسان از اسارت خودش در اینجا هیچ وقت قابل از بین بردن نیست. همیشه ما میخوایم از خودمون فرار بکنیم و همین خاطر برای اینکه بتونیم از کسی که خود ما رو ساخته فرار بکنیم، از اون خود آگاه فرار بکنیم، و همون نسبتا به مواد مخدر رو میآوریم. پس فحشا ضرورتی است در همه عفت‌ها، نجابت‌ها و پاکی‌هایی که ما در خودمون همواره در یک تلقی متوهمانه به وجود میاریم.